آن به که در این زمانه کم گیری دوست، با اهل زمانه صحبت از دور نکوست. آن کس که تو رو با جملگی تکیه بر اوست، چون چشم خیرت باز کنی دشمن توست. آره امروزها همه پیامک و زنها بعد از سلام فقط شکایت از همدیگری. یکی میگوید دوستم خیانت کرد، دیگری میگوید که قرضم را نمیدهد و غیره و به او قضا. اول اینکه در این زمانه ای دوست ذره بر هیچ کس باور مکن، دوستانت گی بروید چون مگس باور مکن. راز دل هرگز مگو بر هیچ کس غیر از خدا، بر خدا باور کن و بر خار و خس باور مکن. روزی وزنی میرسد از تو همه سازن حذر، بر کنارت نیست هیچ فریاد رس باور مکن. از نصیحت های من که همه از اشعار بزرگان است پند گیر اندیشه کن، بر کسی در زندگانی یک نفس باور مکن. از دوستان گندم رنگ جوفروشان زمانه هوشیار باید شد که فریفته دنیا و آخرت نشوی جانی برابر.